بسم الله الرحمن الرحیم. دست گذشته ما شما صعودی پولینوم و نزولی پولینوم را ترتیب میکردیم که چطور مکمل و ناقص پولینوم را ما شما ترتیب میکردیم. امروز دست ما شما معادل پولینوم است. معادل پولینوم کدام پولینوم است؟ معادل پولینومی است که یک متحول داشته باشد و ضرایبشان که یک دیگر مساوی باشد. معادل پولینوم که یک متحول داشته باشد و ضرایبشان که یک دیگر مساوی باشد. من طرف یک مثال x مربع جمع 3x جمع 2 و دیگر پولینوم است m ضرب x منفی 1 کل مربع جمع n ضرب x منفی 1 جمع هم p. اینجا گفته که شما n و قیمت‌های n و p را پیدا کنید. من اینجا را مساوی میکنیم که دیگر پولینوم مساوی x مربع جمع 3x جمع هم 2. یعنی دو پولینوم را که دیگر مساوی کنیم. این متحول تقریبا نمیشه یک است x. این انکشاف میدیم m ضرب این a منفی b کل مربع مطابقت است. یعنی ما شما خوانده بودیم که اگر یاد شما باشه a منفی b کل مربع مساوی میشد که a مربع منفی 2ab جمع هم b مربع که مطابقت مساوی میشد. a هم a منفی b مطابقت a منفی b کل مربع مطابقت است. این انکشاف میدیم a مربع چی است؟ x مربع منفی 2 ضرب ab 2 ضرب x ضرب b چی است؟ یک است. یعنی پس چی میشه؟ یک ضرب x منمون x میشه 2x جمع هم چی؟ b مربع جمع یک مربع یکی مربع کنیم پس منمون یک میشه جمع اینمی n که در اینمی قوس ضرب میکنیم n ضرب x nx مثبت ضرب منفی n ضرب یک n جمع هم p. این مساوی میشه که چی؟ x مربع جمع 3x جمع هم 2. اینمی m را هم در اینمی قوس ضرب میکنیم m x مربع مثبت ضرب منفی m ضرب 2x چی میشه؟ 2mx میشه مثبت ضرب مثبت m ضرب 1 هم چی میشه؟ 1n میشه جمع n x منفی n جمع هم p مساوی میشه که چی؟ x مربع جمع 3x جمع هم 2. خب اینمی تو میکنیم x مربع است ضریب چند است؟ یک است اینمی m است و اینمی تو میکنیم که x که x یک جای نوشته میکنیم یعنی m x مربع منفی 2m x اینمی است چی است؟ جمع n x را مشترک میگیریم جمع چی میمانه؟ m منفی n جمع هم p. این مساوی میشه که x مربع جمع 3x جمع هم 2. خب ببخشید اینمی را اینطور میکنم که مثلا اینمی را جمع و اینمی را منفی علامت میکنیم پس اینمی را که ضرب میکنیم و نمون منفی میشه. خب اینمی بیاییم طرفی اینمی ضرایبش ضریب چند است؟ یک است. ضریب x مربع چند است؟ m است. یعنی m مساوی میشه که چی؟ یک. و ضریب x اینمی چند است؟ 3 است و ضریب x چند است؟ منفی 2m جمع n
مساوی میشه که چند؟ که 3. انمی جا انمی رو با شما قیمتی انمی را امرا وزن کدامه تانی. قیمتی چی است؟ قیمتی امرا وزن میکنیم. قیمتی ام چند است؟ یک است. یعنی منفی 2 ضرب 1 جمع n مساوی میشه که چند؟ 3. 2 ضرب 1 منفی 2 میشه. پس n مساوی میشه منفی 2 اگر تبدیل کنیم با راست طرف چی میشه؟ یعنی 3 مثبت 2. n مساوی میشه که چند؟ که 5. n به دست آورد. امران به دست آورد. تنها پیما m منفی n جمع p مساوی بود چند است که 2. ثابت قیمت مساوی است که ثابت قیمت. قیمت m و n را وضع میکنیم. قیمت m چند است؟ 1 منفی قیمت n چند است؟ 5 جمع p مساوی میشه 2. از 5 منفی است و 1 مثبت است. این چند میشه؟ منفی 4. یعنی منفی 4 جمع p مساوی است 2. منفی 4 را از دست طرف چپ دست راست تبدیل میکنیم. یعنی اینمی طرف میاریم که p مساوی میشه 2. یکی تبدیل شد چند علامه منفی است چه میشه؟ مثبت میشه. یعنی مثبت 4. پس p مساوی شد که 6. قیمت p را هم آوردیم 6. قیمت n چند بود؟ 5 و قیمت m چند است؟ 1. یعنی میره اگر ما شما در اینمی معادلات رو وضع کنیم پس این طرف دیگر حتما مساوی میشه. به طرف پولینوم متجانس پولینوم را حل میکنیم که متجانس پولینوم کدام پولینوم است. متجانس پولینومی است که مجموعه توانهایش که یکدیگر مساوی باشد. مجموعه توانهای متحول که یکدیگر مساوی باشد. مثل که اینمی که برای شما گفته که 2x مربع جمع y مربع منفی z مربع. اینمی یک سعی کنیم هر حد که است. اینمی حد دوم حد سوم حد توانایش چند است؟ 2 یعنی چی شد؟ توانهایش که دیگر مساوی شد. یعنی میشه یک مثال در ما شما داده که 3x مربع y جمع 5x به توان m و z به توان 1 منفی 7 y به توان n منفی 3 و z به توان 2. اینمی ما شما صحیح میکنیم اگر مجموعه توانهایش هر حد اگر مساوی شد اینمی ما شما متجانس پولینوم گفته میتاریم. اینمی ما شما متجانس پولینوم گفته میتاریم. اگر نشد پس اینمی متجانس پولینوم نیست. میایم طرف اینمی پولینوم توانهایش چند است؟ 2 جمع 1 است. توانهایش چند است؟ 2 جمع 1. و اینمی چند است؟ m جمع 1. یعنی m جمع 1 مساوی باید مساوی شود. چون ما شما گفتیم که هر کل توانه باید که دیگر مساوی شود. چند؟ 2 جمع 1. یعنی m جمع 1 مساوی میشه که 3. یعنی میره تبدیل میکنیم این طرف m مساوی میشه این مثبت است منفی میشه. یعنی 3 منفی 1 پس m مساوی شد که چند؟ 2. m ما شما به دست آوردیم که قیمت m چند است؟ 2 است. خب اینمی قیمت ما شما چی را پیدا میکنیم؟ n را پیدا میکنیم که قیمت n چند است؟
n منفی 3 جمع چی؟ جمع 2 این را مساوی میکنیم که دیگه n چی؟ m جمع 1 اینمی حد توانش ما شما مساوی کنیم که اینمی حد توانش و اینمی ما شما مساوی کنیم که اینمی پس اینمی تو تا هم که دیگه مساوی میشه خب n منفی 3 و مثبت 2 چند میشه؟ منفی 1 مساوی میشه قیمت m چند بود؟ قیمت m 2 جمع 1 n اینمی 1 را ما شما اینمی طرف تبدیل میکنیم 2 جمع 1 چند میشه؟ 3 و منفی 1 را که اینمی طرف تبدیل کنیم چی میشه؟ مثبت 1 پس n مساوی میشه که 4 n مساوی میشه که 4 اینمی ما شما اینمی را امتحان میکنیم که اینمی تو مساوی که دیگر مساوی میشه که اینمی میشه 2 جمع 1 اول هر چند است 2 جمع 1 مساوی شد که چند 3 اینمی را معلوم میکنیم قیمت m چند بود قیمت m 2 جمع توان z چند است 1 یہ مساوی شد که چند 3 قیمت n چند است 4 یعنی 4 منفی 3 جمع 2 چند است 2 یہ مساوی ہے 4 منفی 3 چند میشه 1 جمع 2 یہ هم 3 پس اینمی کل توانها که یک دیگر برابر شد ما شما مستقطعیم که اینمی پولینوم چی است یک پولینوم متجانس است یا متجانس پولینوم اینمی ما شما گفته میکنیم یہ بود درس امروزه ما شما معادل پولینوم و هم دیگر متجانس پولینوم که ما شما چند مثال سرچ حل کردیم اینمی جا تمرین آمده سر تمرین شما کار بکنید اینمی سوالات که هست و نمره شما حل کنید تشکر